درود و پیام‌های صمیمی به همه اخلاصمندان و هواداران صنعت والای هنرپیشه خلقی تاجیکستان، برنده جایزه دولتی به نام ابوعبدالله رودکی، شاه ستون صنعت تاجیک استاد ظفر نازیموف، در این ساعت وصال همه ما آمده ایم تا از شراره های ستاره درخشان سمای هنر بهره‌ور گردیم. به همه شما استراحت با فراغت و طبع بالیده را تمنا میکنیم. قبل از آن که برنامه کنسرتی آغاز گردد، به دست ما غزل در صفات استاد ظفر نازیم ارسال گردید از نام شاعر خلقی تاجیکستان، برنده جایزه دولتی به نام ابوعبدالله رودکی استاد محمد غایب، و بگذار این غزل فاتحه نیک در این محفل هنری باشد. استاد رهی هنر تو هستی، بین همه معتبر تو هستی، مشهور توی بساربانت، آگه زیرهی سفر تو هستی. از سرخ و سفید تو بدانیم، از عاشقی با خبر تو هستی، مردانه نرو نرو بگویی، با لحن خوشت دیگر تو هستی. پیرانه مگو که سر کشیدم، برنای جوان سر تو هستی، رفتی همدم به جستجویش، شمس زی پی قمر تو هستی. تا بازدید آفتاب گفتی، شب بندی غم سحر تو هستی، القیصه به کارزاری هستی، صاحب ظفری ظفر تو هستی. خوش آمدید و اینک برنامه هنری استاد صنعت تاجیک را پیشکش شما میگردانیم. اگر از بحر چیستی شین بر جبین نهادم گرفتاری
جبین نهادم گرفتاری کیستی درد چه درد بود درد چه درد بود که دیشب تمامی شب سر را به سنگ میزدی و میگریستی سر را به سنگ میزدی و مهر مادری گیتی مکش رنجی امید اینجا با مهر مادری گیتی مکش رنجی امید اینجا که خونها می خورد تا شیر میگردد سفید اینجا که خونها می میگردد سفید اینجا مقیم رسای ما پیش از خاک گردیدم مقیم رسای ما پیش از خاک گردیدم که مغز هر دو عالم چون عرق خواهد شکید اینجا که مغز هر دو عالم چون عرق خواهد شکید اینجا گداز نستی از انتظارم بر نمی آرم گداز نستی از انتظارم بر نمی آرم ز خاکستر شدن گل می کند چشمی سفید اینجا ز خاکستر شدن گل می کند چشمی سفید اینجا در این وحشت سرا ایله اشکی یتیمانم در این وحشت سرا ایله اشکی یتیمانم که در به دست و پای هم مرا باید دوید اینجا
که در به دست و پای هم مرا باید دوید اینجا. کباب خام سوزی آتشی حسرت دل دارم، که هر جا به نوای ساز دودش سر کشید اینجا. بلند است آن قدرهاش یانی عکسی ما بدین، که به سعی شکستی با دو پر نتوان رسید اینجا. که به سعی شکستی با دو پر نتوان رسید اینجا. گذشت از چرخ بگرفت آبله چشمی ثریا را. گذشت از چرخ بگرفت آبله چشمی ثریا را. هوایت تا کجاست با نشانت ناله ما را. هوایت تا کجاست با نشانت ناله ما را. نگردد مانه جولان عشقی به خبر میگم. نگردد مانه جولان عشقی به خبر میگم. پری ماه نگیرد دامنی امواج دریا را. پری ماه نگیرد دامنی امواج دریا را. سراغ کاروان عشقم از حالم مشو غافل. سراغ کاروان عشقم از حالم مشو غافل. ببین داغ دل و دریا نقشی پای غم را. ببین داغ دل و دریا نقشی پای غم را. مقام ظالم آخر بر ضعیفان از ارزانی. مقام ظالم آخر بر ضعیفان از ارزانی. که چون آتش سپافتد به خاکستر دهد جا را. که چون آتش سپافتد به خاکستر دهد جا را. و این کسرت نمای غافل از وحدت مشو به دل. و این کسرت نمای غافل از وحدت مشو به دل. خیال آینه ها در پیش دارد شخص تنها را. خیال آینه ها در پیش دارد شخص تنها را. پس از مردن به خاک من گذر کن غمگساری من. پس از مردن به خاک من گذر کن غمگساری من. ببین صد حرف غم در هر خط از لوح مزاری من. ببین صد حرف غم در
بس که آهی آتشین از دل برآوردم و کوید بس که آهی آتشین از دل برآوردم سگت را دو مانده است بر دل یادگاری من سگت را دو مانده است بر دل یادگاری من فراد آید شب کلبه غم بر سرم ناگه فراد آید شب کلبه غم بر سرم ناگه که توفان میکند در گل یک چشم اشکباری من که توفان میکند در گل یک چشم اشکباری من با خاک من شبا در بیک زری جان پس از مردن با خاک من شبا در بیک زری جان پس از مردن برد صد داستانی غم فرو ریزد غباری من برد صد داستانی غم فرو ریزد غباری من خدا را شخصوار را بش از این جبران مده توسن خدا را شخصوار را بش از این جبران مده توسن پیرف یک مورگی از دست اینو اختیاری من پیرف یک مورگی از دست اینو پیش تو مختم نازک بدنی را بدنی را بدنی را بلبل ز تو مختم شیرین سخنی را سخنی را سخنی را بلبل ز تو مختم شیرین سخنی بلبل ز تو مختم شیرین سخنی را سخنی را سخنی را بلبل ز تو مختم شیرین سخنی را سخنی
کس که لبی لعنت تو رو دید بدیل گو هر کس که لبی لعنت تو رو دید بدیل گو حقا کی چیزه بس حقی قیامانی رو حقا کی چیزه بس حقی قیامانی رو گل پیش تو مختم نازک بدنی را بلبل ز تو مختم شیرین سخنی را بلبل ز تو مختم شیرین سخنی را لا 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 تشکر. این همه کفگوبی های صمیمی از صداقت و از مهر محبت بیاندازه شما با استاد ظفر ناظم است. تشکر زیاد. تا آغاز برنامه از گوشه و کنار شهر و ولایت های جمهوری و همچنین از خارج مملکت از شهر و ولایت های فدراسیون روسیه با عنوان استاد ظفر ناظم برقه های شادباشی ارسال گردیدند که هر یک از برگزاری این کنسرت، از برگزاری این محفل هنری از مهر محبت صمیمی شهادت می‌دهند. بلبل به چمن ناله کند که این چی صدا هست، در زیر و بمش سلسله کیف و صفا هست. دانید که این معجزه است که ز کجا هست، آنجا که ظفر هست سرود است و نوا هست، در صوت و صدایش نظری نیک خدا هست. تشکر زیاد. و این عکس سخن تبریکی را برای شادباشی با مشاور دولتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آید به مسئله های اجتماعی و رشد جامعه فتایف سید مراد صمدویچ و وزیر فرهنگ جمهوری تاجیکستان محترم میرزا شاهرخ اسراری میدهیم. محترم ظفر ناظموف عزیز، با عرض احترام و صمیمیتتون با افتخار 50 سالگی فعالیت ایجادیتون شما را تبریک و مبارکباد می‌نمایم. شما از زمره اون شخصیت‌های شناخته خلق تاجیک هستید که با شرافت استعداد اصیل، طبیعی و خداداد نیم عصر باز این جانب در صحنه مقدس صنعت هنرنمایی کرده جهان معنوی مردم دیارمون را غنی می‌گردانید. ایجادیات نادر شما یک پاره تام گنجینه فرهنگ ملت اعتراف گردیده است و مهر و محبت شما در قلب نسل‌های گوناگون معوا گرفته است. سالیان زیاد بهترین بازیافت‌های ایجادیتون به مثل سرودهای ای ساربان، صاحب دلان، ای دوستان، وصف تاجیکستان، مادر، آفتاب کشورم و ده‌های دیگر ورد زبانند و نزاکتشان عقل دلها را
ба ғалаён оварда тасхир месозанд. имрӯз низ эҷодиёти дилошӯби шумо қалби пиру барнои тоҷикистони соҳибистиқлоламонро ба ваҷд меорад. суруду оҳангҳои басо пуртаровати шумо ки ифодагари нидои кӯҳистон, замзамаи чашмаву обшорон, садои мурғакони хушхони сарзамини азизамон мебошанд, пайваста танинандоз гашта меҳру муҳаббати аҳли ҷомеаро ба ватан афзун мегардонанд. устувории ирода, меҳанпарастӣ ва садоқат ба ватан, дурандешӣ, навоварӣ ва дилсӯзиятон ба ҳунар буд ки таи даҳсолаҳои фаъолияти эҷодии пурсамари худ мактаби хосаеро бо анъанаҳои наҷиб ба вуҷуд оварда зумраи калони шогирдони бомаҳоратро ба воя расондед. шумо чун идомадиҳандаи санъати миллии ниёгон, ҳунару фарҳанги миллати тоҷикро дар сатҳи баланд дар соири кишварҳои дунё муаррифӣ намудед ва дар саросари машриқзамин ҳамчун ҳунарпешаи мӯътабару хушсалиқа обрӯ ва эътибори хоса пайдо кардаед ки ин боиси ифтихори мо мебошад. дар ин лаҳзаҳои фараҳбахш ба шумо аз таҳти дил тансияту осудагии рӯзгор, хонаободию камёбиҳои навини эҷодиро орзу менамоям. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. ассалому алайкум ҳамдиёрони арҷманд, ҳозирини гиромӣ, хонумон ва ҷанобон, нахуст аз ҳама ташрифи ҳар кадоми шуморо ба базми ҳунари волои санъаткори шаҳири халқамон, барандаи ҷоизаи давлатии ба номи устод Абу Абдулло Рӯдакӣ, дорандаи ордени ситораи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳунарпешаи халқи Тоҷикистон устод Зафар Нозимов хайрамақдам мегӯем. дар ин лаҳзаҳои гуворо барои ман боиси ифтихор аст ки шумо устоди азизу меҳрубонро, ҳунарманди нотакрорро аз номи аҳли фарҳангу ҳунар, аз номи ҳайати мушоварии вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрику муборакбод намоям. устоди гиромиқадр Зафар Нозимов яке аз шахсутунҳои устувори кохи муқаддаси фарҳанг ва санъати миллатамон мебошанд ки тавассути истеъдоди худододашон дар байни мардум соҳиби эҳтироми воло гардидаанд. оҳангу таронаҳои диловези ин марди ҳунар бо лаҳни рӯдҳои ватанамон ҳамовоз ва бо дили кӯҳҳои сарсабзи диёрамон танинандоз гардида ба ақсои олам парвоз намудаанд. шахсияти бузурге ба мисли Зафар Нозимов воқеан ҳам ифтихори миллати соҳибтамаддуни мо мебошад. устоди азиз, дар ин соати нек барои шумо ва аҳли хонаводаатон бахту иқбол, сарбаландиву некномӣ орзу дорем. саломат бошед. در این لحظه های گوارا و دلنشین شاعر خلقی تاجیکستان استاد میرزا فیضعلی فرمودند او را که نظر کرده بگفتیم خطا نیست،
به مهر نظر جانب او هیچ روانه است. آوازی به او دادم مگر لطف خدا نیست. در بزم ظفر عیش و طرب کیف و صفا هست. در صوت ظفر خیر خدا لطف خدا است. سرود و ترانه های دلنشین استاد ظفر ناظم پیشکش شما پذیرا باشد. اگر جبرائیلش
شود. اگر حافظ بچه بد کنش برندش و مکتب سرای بهش و تعلیم و جبرائیل امین فرود آید از آسمان بر زمین نشان در کنار بخواند و او بس به هر چاریار چو بر منزل شما بار کنم همان مذهب چو پیدا کنم همان مذهب اگر از دلی شورم آید سریشت بنای بسازی چو باغ بهشت دهد خشت او جبرائیل امین بلندش کند هم چو چرخ بره عرصه هنر شعر سفر محمد ایوبی مؤلف آهنگ سید قل بلالوف هنرپیشه خلقی تاجیکستان سید قل بلالوف اجرا می‌کند. جهان را در صداقت آزمودم من رهی خود را به زحمت ها کشودم من هر آنچه کیش بینمودم درودم من همه روز و شبی خود را سرودم من پشیمان نیستم از عمری پالیدم و پیری میرسم از کش بالیدم و پیری میرسم از کش بالیدم به پای سر فراری ها
نکردم من، به جای بدگماری ها نکردم من، فیغان از نابراری ها نکردم من، طمع جز دوستداری ها نکردم من. پشیمان نیستم از عمر پالیده، و پیری میرسم از کشت بالیده، و پیری میرسم از کشت بالیده. هنر بود پایه سنگی ثباتی من، عذابی صحنه سرجویی شاتی من، نبودی ناجوان مردی بذاتی من، فتوت بود معنی حیاتی من. پشیمان نیستم از عمری پالیده، با پیری میرسم از کشت بالیده، با پیری میرسم از کشت بالیده. دلم آفتابی در سفر دیدم، تمامی عمر را رنگی سحر دیدم، اگر چنده که عمری یک شرر دیدم، جهان را عرصه مردی هنر دیدم. پشیمان نیستم از عمر پالیدم، و پیری میرسم از کشت بالیدم، و پیری میرسم از کشت بالیدم. پشیمان نیستم از عمری پالیدم، و پیری میرسم از کشت بالیدم، و پیری میرسم از کشت بالیدم، و پیری میرسم از کشت بالیدم. گویم دعا و عمر ابد خواهم از خدا تا عمر خویش صرف کنم. در دعای تو استاد سلامت باشید، 100 ساله شوید. تبسم از لبت چون موج در گوهر کند بازی، تبسم از لبت چون موج در گوهر کند بازی، نسیم از تو رد چون فید نه در محشر کند بازی، نسیم از تو رد چون فید نه در محشر کند بازی. فلک بر ماه رهایی ثابت و سیاره می لرزد، فلک بر ماه رهایی ثابت و سیاره می لرزد، مبادا گردشیان چشم میشو خفتر کند بازی، مبادا گردشیان چشم میشو خفتر کند بازی.
گردد و مینو برافزاید قدح لبریز حیرت گردد و مینو برافزاید در آن محفل که آن شوخی پری پیکر کند بازی در آن محفل که آن شوخی پری پیکر کند بازی بجز مشاط این جادو که دارد نبضی گسایش بجز مشاط این جادو که دارد نبضی گسایش چنین ماره مگر در دست که افسانگر کند بازی چنین ماره مگر در دست که افسانگر کند بازی افسان دهد به دلی خرسند بر هر کس زی شوق افسان دهد به دل در آتش هم همان چون شم گل بر سر کند بازی در آتش هم همان چون شم گل بر سر کند بازی رفتی خویش بربستم از این خود همه گفتن با ما آشنا بود ولیکن کس ندانست این مسافر چه گفت و با که گفت تو از کجا بود ولیکن کس ندانست این مسافر چه گفت و با که گفت تو از کجا بود با چشم من جهان جز ره گذر نیست هزاران ره رو یک هم سفر نیست با چشم من جهان جز ره گذر نیست هزاران ره رو یک هم سفر نیست گذشتم از حضور خویش و پیوند که از خویشان کسی بیگانه تر نیست
گشتم از هجومی خویش پیوند که از خویشم کسی بیگانه تر نیست. زمان فتنه ها آورد و بیگذشت، خسان را در بغل پرورد و بیگذشت. زمان فتنه ها آورد و بیگذشت، خسان را در بغل پرورد و بیگذشت. دو صد بغداد را چنگیزی بغداد را چنگیزی او چون خونی تیر بخت کن کرد و بگذشت. با دست من همان درینک چنگ است، درونش ناله های رنگ رنگ است. با دست من همان درینک چنگ است، درونش ناله های رنگ رنگ است. ولی بنوازمش با ناخونی که او را تار از رگ‌های سنگ است. ولی بنوازمش با ناخونی که او را تار از رگ‌های سنگ است. یکی در شاهراه عشق اسب تاختن دارد، یکی در شاهراه عشق اسب تاختن دارد. به شطرنجی محبت رنگ از رخ باختن دارد، به شطرنجی محبت رنگ از رخ باختن دارد. حریر گل اگر باشد تنی نازک نهالان را، حریر گل اگر باشد تنی نازک نهالان را. زی اوریان قبا چنک حتی گل ساختن دارد، زی اوریان قبا چنک حتی گل ساختن دارد. شدم رسوای بزم یار از نظاره حیرت، شدم رسوای بزم یار از نظاره حیرت. نگه را چند روزه نظر انداختن دارد، نگه را چند روزه نظر انداختن.
نزاکت خانه آینه دارد آب از شبنم دل خود را ز زنگاری هوس پرداختن دارد و چشم خویش شفقت گران را چند میشناسی یک خود را به چشم گران میشناختن دارد یک خود را به چشم گران میشناختن دارد یکی در شاهراهیش اسب تاختن دارد به شطرنج محبت از رخ باختن دارد به شطرنج محبت از رخ باختن دارد. عمر است غزل ناظم هراتی آهنگ ظفر ناظم جاویدان ناظم می سراید در رقص هنرپیشه شایسته تاجیکستان خورشید خالوه. در دام محبتت بمیرم ای مونس غم بسار دلسوز در دام محبتت بمیرم ای مونس غم بسار دلسوز چه شبه که با تو باشم سر در بغلت نهاده تنها آن شب چه شبه که با تو باشم سر در بغلت نهاده تنها رازی دل خود به تو بگویم تا شاد شوم دم دلم رازی دل خود به تو بگویم تا شاد شوم اسم دوم تو اسیرم ای دیر بری مهل توی فیروز در دام محبتت بمیرم ای مونس غم بسار دلسوز در دام محبتت بمیرم ای مونس غم بسار دلسوز دستم بند و زلفی انبرینت مشتاق جمال نهترینت دستم بند و زلفی انبرینت مشتاق جمال نهترینت در راه محبت تو بازی گردیدم و می‌کردم در راه محبت تو بازی گردیدم و غزل سعدی آهنگ ظفر ناظموف در رقص انسامبل دولتی خدمت نشان داده لاله استاد رقص هنرپیشه خلقی تاجیکستان قربان خالوف. ای ساربان آهستران کارام جانم می رود آن دل که با خود داشتم با دل ستانم می رود آن دل که با خود داشتم با دل ستانم می رود سر ویرمانم می رود
سخنم میرود ای سربان آهستران گرام جانم میرود سر بیرمانم میرود محمیل بدار ای ساربان تنده مکان با کاروان محمیل بدار ای ساربان تنده مکان با کاروان کزیش قیام سر بیرمان روحی روانم میرود ای سربان آهستران گرام جانم میرود سر بیرمانم میرود در رفتنی جان است بدم گویم هر نوع سخن در رفتنی جان است بدم گویم هر نوع سخن من خود به چشم خویشم دیدم که جانم میرود ای سربان آهستران گرام جانم میرود سر بیرمانم میرود آرام جانم میرود سر بیرمانم میرود سر بیرمانم میرود شب برفی شعر نادرپور مؤلف آهنگ هنرپیشه خلقی تاجیکستان پرده قاسم محمد سرایت ای شبی برفی ای شبی زمستانی گریه در گلو دارم چون هوای بارانی گریه در گلو دارم چون هوای بارانی بازوان من سست است زانوان من سنگین بازوان من سست است زانوان من سنگین باری پیری است این بار چون برم به آسانی ای شبی برفی چون چهل فراز آمد در ستیق جان بودم
همیشه بی پنجاهم اینک تنی فانی هرچی دل جوانی کرد کودکان خندیدم پیری آمد و آورد گریه پشیمانی پیری آمد و آورد گریه پشیمانی ای شبی برفی را بر دل آرزو کردم برفی خجلتم بنشست بر دو سوی پیشانی روشنی مرا نشناخت رو به ظلمت آوردم کی توانم دیدن ای چراغ یزدانی روزیش گناهان را غیر از این نیارم گفت وای از این مسلمانی وای از این مسلمانی وای از این مسلمانی وای از این مسلمانی ای شبی برفی دیشب غزل امیر خسرو دهلوی هنرپیشه شایسته تاجیکستان شاگرد استاد ظفر ناظم سفرگل یوسف رو اجرا میکند.
شب که می رفتی بفان رو کرده پیمان یک طرف افکنده کاکل یک طرف زلفی پریشان یک طرف افکنده کاکل یک طرف زلفی پریشان یک طرف زلفی پریشان یک طرف زلفی پریشان یک هر جا که کنم خونم هم خانه تو را یابم هرگز نروم جایی آنجا نه تو را یابم هرگز نروم جایی آنجا نه تو را گر خواب کنم شب ور خانه روم تنها گر خواب کنم شب ور خانه روم تنها در خواب تو رو بینم در خانه تو را یابم در خواب تو رو بینم در خانه تو را یابم
بشم خرقه در بر شوم غرقه در هر صدف پنهان دردان تو را یابم از خود بیگسیر جامی میزن در گمنامی از خود بیگسیر جامی میزن در گمنامی کن در تو توقی وحدت بیگانه تو را یابم کن در تو توقی وحدت روی برو دلم را پر کردم زهر باب روی برو دلم را پر کردم زهر باب چون جامدو نیکم دیر از جامعه کفن باب چون جامدو نیکم پیر از جامعه کفن باب بیهوده من دویدم دریا و جو گرفتم بیهوده من دویدم دریا و جو گرفتم گل ماهی رو دگرها از آب رو گرفتم گل ماهی رو دگرها از آب رو گرفتم فلک زندگانیست صدفم بود در این فن یعنی که خواب خواب است مانند سایه روشن من تکمه صدایم در پشت در تن من تکمه صدایم در پشت در تن هر قدر می فشارم آن قدر می زنم زن هر قدر می فشارم آن قدر می زنم زن
سطر دفتری من چون مور می رود را هر سطر دفتری من چون مور می رود را گدان می کشاند گه تو دمی کند گهدان می کشاند گه تو دمی کند هر کور می تواند نامی مرا کند کور هر کور می تواند نامی مرا کند کور در روی رفیقان است امروز خانه مور در روی رفیقان است امروز خانه مور با پنجه فشرده من آمدم به دنیا با پنجه فشرده من آمدم به دنیا با پنجه فشرده من میروم ز دنیا با پنجه فشرده من میروم نمرده روی برو دلم را پر کردم هر باب چنج آمد و نیکم دیر از جامعه کفن باب چنج آمد و نیکم دیر از جامعه کفن باب شاخه شکوفان مادر پیوسته چه شاخه شکوفان مادری بر مال قزل خلا همه زرد و کبود ای زردش همه زرد و کبودش همه دود بر مال قزل خلا همه زرد و کبود ای زردش همه زرد و کبودش همه دود روزی که انار باب پخترسی زرد و بدلی مادری من روز بود روزی که انار باب پخترسی زرد و بدلی مادری من روز بود
سرگشتم بلا گردانم دردم به دلش گرفت تو داغم به جگر زرد و زهر گشته مادر جانم دردم به دلش گرفت تو داغم به جگر زرد و زهر گشته مادر جانمی ناسود زمستان و بهاران مادر اینو دیده جهان اینو بسامان مادر پیش گفته گلی نومی دو گل دانه او خوش کده به مثل شاه بیرون مادر پیش گفته گلی نشستم و درم جای دیگر سر چشمه تو و شهری مادر شیرین لب تشنه نشستم و درم جای دیگر مادر مادر یادی پریشان مادر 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 چرا میسوزان کاشی خوابی ما دیدم مرغ من امشب کجا پریدم توی حوض کاشی ماه خوابیدم مرغ من امشب کجا پریدم صدا من نگاه دسته ها در الغراب غم فضا پیک صدا الله اکبر یارم الله اکبر الله اکبر یارم الله اکبر
رسان بر وقت بندی الله اکبر یا رب الله اکبر الله اکبر یا رب الله اکبر از باغ وصلت گل چیده چیدم حسن و جمال جانکم دیگر ندیدم از باغ وصلت گل چیده چیدم حسن و جمال دیگر ندیدم صدا من گل دسته ها در این غراب حلقم فضا پیچ از صدا الله اکبر یا رب الله اکبر الله اکبر یا رب الله اکبر که کرده پر پر گله که چیدم یارم بگانان بهارم میدم برو به وقتیش کم رسیدم توی خدای مهربان عشق مرا به هر ما رسان بر وقت بندی الله اکبر یا رب الله اکبر الله اکبر یا رب الله اکبر الله اکبر یا رب الله اکبر یاری من در سایه گل یاری من در سایه گل رفتم در خواب نو گل مبادا بشکفم از خواب بیدارش کنم شمع را در وقت خواب از پیش چشمش مگذری سایه مجگان مبادم خواب بدارش کنم سایه مجگان مبادم خواب بدارش کنم فصل بهار آمده است یار مبارک فصل بهار آمده است یار مبارک گلها قطار آمده است یار مبارک گلها قطار آمده است یار مبارک ای گل من یار مبارک ای گل من یار مبارک
دو سه روز است که بوی گل نامد، صدای خواندن بلبل نامد. دمید از باغ و بام گل بپرسید، چرا بلبل به سیر گل نامد؟ فصل بهار آمده است یار مبارک، فصل بهار آمده است یار مبارک، فصل بهار آمده است یار مبارک. ای گل من یار مبارک، ای گل من یار مبارک. علا دلبر ببوسیدم لبانه، با دست خود ببافم پاکلانه. اگر یک تار مویت کم بیاید، تمام مال و ملکم پر بهاید. فصل بهار آمده است یار مبارک، گلها کتار آمده است یار مبارک، گلها کتار آمده است یار مبارک. ای گل من یار مبارک، ای گل من یار مبارک، ای گل من یار مبارک. مست ترانم هزار توته و قرار شد، مست ترانم هزار توته و قرار شد. پشت گل و لاله زار چشم تماشا بیار، پشت گل و لاله زار چشم تماشا بیار. خسکی در کوسا خیمه زده بی بهار، خسکی در کوسا خیمه زده بی بهار. لاله کمر در کمر نیمه آتش ببر، لاله کمر در کمر نیمه آتش ببر. شبنمی عشقی سحر میچکدن در جگر، شبنمی عشقی سحر میچکدن در جگر. مست ترانم هزار مست ترانم هزار، پشت گل و لاله زار چشم تماشا بیار، پشت گل و لاله زار چشم تماشا بیار. خسکی در کوسا خیمه زده بی بهار، خسکی در کوسا خیمه زده بی بهار، خسکی در کوسا خیمه زده بی بهار. در لب جای نشین آب روان را ببین، در لب جای نشین آب روان را ببین. نرگس ناز آفرین بوسه زند بر جبین، نرگس ناز آفرین بوسه زند بر جبین. مست ترانم هزار مست ترانم هزار، پشت گل و لاله زار چشم تماشا بیار، پشت گل و لاله زار چشم تماشا بیار. خسکی در کوسا خیمه زده بی بهار، خسکی در کوسا خیمه زده بی بهار، خسکی در کوسا خیمه زده بی بهار، خسکی در کوسا خیمه زده بی بهار. آغوش کشا عزیزم فصل بهار آمد، آغوش کشا عزیزم فصل بهار آمد. جان فدای آمد گل در کنار آمد، جان فدای آمد گل در کنار آمد. باد رفتم در راه انتظاری، عمرم به باد رفتم بر روی زرد پیری. عشق قطار آمد بر روی زرد پیری، عشق قطار آمد.
آیا ای اهل دل ای اهل کشور، آیا ای مردم آزاد مینبر، سرودم حرف شکر رو به نیازی، درودم شیوهیست از آریان فر، سرودم حرف شکر رو به نیازی، درودم شیوهیست از آریان فر. ای کشوری من، ای سروری من، ای کشوری من، ای سروری من، ای دور من، دوران من، ای بخت به پایان من، ای دور من، دوران من، ای بخت به پایان من. آیا ای تاجیکی هوشیار بدار، بیاید شهرتی پیشین به تکرار، تو را روح بزرگانت مددگار، وطن دار ای وطن دار وطن دار. ای کشوری من، ای سروری من، ای کشوری من، ای سروری من، ای دور من، دوران من، ای بخت به پایان من، ای دور من، دوران من، ای بخت به پایان من. نوید آمده از آل سامان، توان یابد صفا از تاجیکستان، مبارک شهریار این حسنی شاهی، وطن دار ای وطن دار وطن دار. ای کشوری من، ای سروری من، ای کشوری من، ای سروری من، ای دور من، دوران من، ای بخت به پایان من، ای دور من، دوران من، ای بخت به پایان من. روزی که زی صوتی زفر آغاز بگیرد، تاجیک همه او را سری آواز بگیرد، آن روز همه کار وطن ساز بگیرد، در لحن زفر از همگان عکسی صدا هست، در چهره دلجوی زفر نوری خدا هست. بار دیگر این محفل هنری به استقبال 50مین سالگرد فعالیت ایجادی تبریک و مبارکباد باد.
خوش آمدید مهمانان گرامی، تماشابینان ارجمند.